در کف دست 4 خط هست. هر یک خط معنای را دارد. ببین یکی بدن انسان است، بدنش در کدام حالت است، کدام دوره ها را میگذارد. یکی است دل انسان یعنی احساسش، یکی است عقل انسان و خط دیگری هست میگن حکم سودیه انسان یعنی وجدانش. آدمانی هستند که نهایت نسبت خود سختگیر هستند. آدمانی هستند که عقلشان نهایت روشن است، همه را میفهمند. آدمانی هستند که احساسشان بلندتر است، عقلشان اداره کردن نمیتواند. آدمی است که بدنش به قوت است و کدام دوره ها را میگذارد. هرچند که کفشناسی علمی نسبی است، یعنی که انسان باز میتواند کارهایی کند که آن چیزهایی با او شدنش ممکن است نشود. مثلا اگر آدم راضی باشد از تقدیر خود، یگان جنجال کنایه و یگان چی نداشته باشد، میتواند سبب آن شود که وی نسبتاً در مناسبت با زندگی خود و چیزهایی بخورد که آنها از او رضا شوند، از کاری او، از عملی او، از فعالیتی او، یعنی که او را احترام کنند و او را قدردانی کنند. اگر در باطن خود همین رضا باشد از تقدیر خود. برای همین ما وقتی به کف دست نظر میکنیم ما میدونیم که تقدیر داشتیم. در همه کنفیسیه ها، دین ها کف دست به سوی آسمان میگیرن و این نشان داد آن است که ما هم جزوی از کیهان هستیم، جدا نیستیم از کیهان و با آن چی که با ما میشود سه است که بعدا در مورد میشه عجیب میشه. یکی قضا و قدر، آن که بدن ما و شما و هستی ما و شما، سرشت ما و شما این جزوی از کیهان است و کیهان کائنات نسبت ما و شما مقصد و برای خود را دارد. بیهوده یگان حتی گرده هست بیهوده نیست. پس سرشت ما هم پیدایش زندگی ما و شما هم حکمت دارد. دومی قسمت است آنچه که جامعه برای ما میسازد، آنچه که مکتب است و آموزش است و دانشکده و دانشگاه ها است و مدرسه ها هست و بازارها هست و مرکزهای مثلا گویم گوناگونی که فعالیت میکنن برای زندگی مردم آسان کردن. یعنی این قسمت است آن که جامعه با ما و شما جدا میکند حق ما را. مثلا هستن آدمانی که در جمعیتشان مکتب‌های آموزشی، کسبی و دیگر سمت‌های به قوت دارند. این آدم وقتی که تولد می شود و قدم میزند به این مکتب‌ها، از آنجا بسیار چیزها رو یاد میگیرد که سطح زندگیش دیگر میکنه. و البته هست نصیب از کوشش عملی خود انسان وابسته است که نصیبه خود رو میگیرد، برای حق خود تلاش میکند، چی صحت بودن و چی رزق روزی خود رو طلب کردن و حق خود رو پرسیدن. پس ما و شما از آن چیزی تا امروز با ما و شما شده بود راضییم و میدونیم که در آینده اگر ما خودمون عوض کنیم که بسیاری سوال میکنن که آیا پروردگار چی رو در نظر داشت وقتی که قومی را گفت که اگر تا عوض نشوند عوض نمیکنن آنها رو همین که البته بسیاری میگن شاید به اجرای این یا آن طلبات های قانون هایی که هستند، ولی بدانید اصل اساسی عوض شوی تقدیر انسان به نیکی رفتنش این آن است که یکم فکرش سالم میگرداند، پندارش درست میکند، نه تنها در رفتارش میقپد خود رو بلکه در فکرش خود رو اداره میکند. و حالا ما و شما نظاره فکرهای خود میکنیم. مشاهده کنید فکرهای خود رو.
وقتی که ما فکرهای خود را مشاهده میکنیم ما میبینیم که هر گونه فکر از سر ما میگذشته است و البته ما آنها را اگر سیستم کنیم این فکرها 7 هستند ولی در اکثری سرهای مردمی حاضر زمان 3-4 تای آن میگذرد. یکی فکرهای طلباتی خودی نفس و بدن انسان هستند، یکی فکرهای احساسی یعنی مناسبت انسان و اطرافش در سمت احساس و مناسبت های دیگری حسی و البته در سمت فهمیدن و دانستن باز آدم فکر میکند که این یا آنجا با چی گپ است یعنی خبر. اگر خوب میشد که انسان اطلاعات را گپ را برای آموزش یاد گرفتن و چیزهای دیگر صرف میکرد. داده شوید با آن حالتی که شما را فرا میگیرد. حالت آرامی است، حالتی که فکرهای خود را مشاهده دارید و فکرهای خود را شما نظاره میکنید و هر یکی آن را شما دقت نمیدهید. شما میدونید که این فکر برای چی است، هرچند مهم هم باشد آن را سر میدهید تا گذرد. وقتی که فکر را شما امکانات میدهید که گذرد و یعنی به شما پیشنهاد کرد این یا آن حالت را و شما بدانید و آگاه باشید که وای گذشته میرود با تا زمان دیگری که وای مهمیت خود را پیدا نکند. برای مشاهده کنید حتی که فکرها حالا هم به شما لازم باشند آنها را گسیل کنید. مشاهده کاری наблюдение. بگذار مانند کینو گذارم. بگذار فکرهای شما اندکی دور و درازتر هم دوام کنند. کلش شده عجیب آرامی و آسودگی نرمی بدن و دیگر چیزی پیدا میشد که شما این را حتی نمیفهمید ولی میبینید که بدن شما نرم شده است. بدن شما قوه زیادتی را گرفته به معنی سر جمع میکند و در بدن داروهای خودی بدن حاصل میشوند که بدن سوال میدهد که چرا من چشممو پوشیده مشق روانی میکنم، سکوت میکنم، مدیتاسیون میکنم برای آن که شفا یابم. یعنی نیت شفا است. چون فکرها آهسته آهسته میگذرند شما آواز ما را نغز میشنوید گاهی از دور گاهی از نزدیک و در سر یک خالگی فارغ پیدا شدن میگیرد. هر یک فکر صدای آبرزی و صورتی خود را دارد و شما میبینید که سایه آنها در نیمکره راست معینه سر ایز میمانده است که شما هر گونه رنگ‌ها یا آبرزها و دیگر تصویرها را مشاهده میکنید. آنها را هم مانند فیلم ها گذارند. هر یک رنگ معنا دارد، هر یک آبرز معنا دارد ولی به آن داده نشوید. دقت ندهید. آهسته آهسته پیش نظر تاریک شدن میگیرد و در سر شما یک خالگی، یک دنیای عالمی تاریک پیدا میشه. ما و شما میدونیم که همه دنیا از تاریکی ساخته شده است. این را هم فیزیک و هم فرهنگ ما و شما میداند. خودتون البته به دست گیرید. نگذارید که به خواب طبیعی روید. همه وقت نظارت خود را فراموش نکنید. و وقتی که شما صاحب خود میشوید مشاهده میکنید، میفهمید، درک میکنید. شما با همون تاریکی هستی خود رسیده اید. ما یک کلمه نهایت بزرگ داریم، نور. در زبان دل خود این کلمه رو تکرار کنید. نور. و نور رو ببینید، نور رو حس کنید. نور حتی نکهت خود را دارد
نور حس خود را دارد. ما میدانیم که قوه جاذبه زمین است که ما را به طرف خود میکشد. ما میدانیم قوه جاذبه آفتاب است و دیگر قوه های زیادی که در فضا بسیار هستند. وقتی بدن ما نرم و ملایم شده است، این شدت که سبب ره گرفتن این قوه های الکترومغناطیسی میشد برطرف شده، ما آزاد از بدن خود گذشتن موجهای الکترومغناطیسی را حس میکنیم. وقتی قوه الکترومغناطیسی از بدن ما میگذرد، آن موجهایی که در اطراف ما گردهای الکترومغناطیسی کیهان بودند، آنها شسته میشوند. این مانند آن است که هر روز آدم اگر از راهی گذرد که آنجا قمزار یا خاک باشد، همون گرد آنها در لباس و در روی در پوستش میشینند و آنها رو با آب میشوید. ولی گردهای الکترومغناطیسی، گردهایی که مغناطیسی هستند، کهربایی هستند، آنها هم باید شسته شوند و شستن آنها انا با واسطه همین نور است، یک انرژی که از بدن میگذرد. شما شعوری کائنات را حس کنید. یگانه مخلوقی که آفریده‌ای که در باطن خود ذره شعوری کیهان را دارد، این آدم است. ما ذره شعوری کیهان را با اصلش در هسته خود، سرشت خود میپیوندیم که آن در پشت دل قلب جا دارد. ما حس میکنیم که تمام کیهان را به سرحدیش، به انتهاییش حس کرده. ما به انتهایی کیهان را حس میکنیم. چقدر موجهای زیاد الکترومغناطیسی وقتی که به انتهایی کائنات حس میکنی به طرف تو میشتابند و با واسطه تو ظهور میکنند و دنیای سه‌چنکه. احسان کنید شعور کیهان را و در پیش نظر خود بسازید چیزی سلامتی که شما میخواهید. سری تازه، بدن سبک، به دردی، تگ دل خرسند و قوتی، خوابی نغز شب و سحری بردم و به قوت خستن. وصیحتی آن جایی که هر یکی شما جداگانه میدانید. چون این لایحه را، نقشه را در سر خود کشیدید، آن را از دل گذرانید، با زبان دل بگویید. ویژوالایزاسیا و وربالیزاسیا.
همه این مسببیان میشه که ما در خوابهای شب خود خبرهای خوش میگیریم. هر سردم گرفته میخیزیم، بود و هوا چه خیلی باشد نباشد و ما و شما معقول است. آن چیزهایی که پیش ما را ناراحت میکردن در نظر ما ناچیز میشوند و ما میدانیم که یک کار خوبی ما را انتظار است. روز تا روز سلامتی ما و شما رو به بهبودی گذاشتن. آن چیزهایی که ما به دست میاریم این برقرار شوی سلامتی ما و شماست. روح شما روح شماست و روح ما روح ماست. سبک و روشن، دم گرفته، خرسند، خوشبخت. با اون که بود و هوا چه خیلی باشد نباشد با ما و شما معقول است. ما مطابق میشویم و البته صحتی خود رو میبینیم، حس میکنیم، اون رو ضم میکنیم و جمع میکنیم. با وقت خوش و دل خرسند و تن بی درد و خواب نرد شب و دوست داشتن وطن و اجرای مسئولیت های خود با مناسبت خوب با آدمان و با بخشش کلام، با مهر و محبت و انتظار کار خوب و دیدن صحتی ها و خیرخواه بودن و دیگران، همه وقت منتدار بودن، آهسته آهسته چشمان خود را میکشد.